در دنیای پیچیده پر تبلیغاتی که و پر هیاهویی که امروز بر بشریت حاکمه، این حرکت اربعین یک فریاد رساست، یک رسانه بی همتاست، یک رسانه بی همتاست. همچین چیزی وجود نداره دیگه در دنیا. این که راه میفتن میلیون ها انسان، نه فقط از یک شهر یا یک کشور، از کشورهای مختلف، نه فقط از یک فرقه اسلامی، فرق مختلف اسلامی و حتی بعضی ادیان غیر اسلامی. این وحدت حسین، چون حسین اجتماع عظیمی رو درست میکنه. این دلها هزاران گام در راه هست، همه حرکت میکنن، همه راه میفتن به سمت اون معدن و سرچشمه معنویت و آزادگی. این رو به رخ دنیای مادی امروز میکشن و این انشاءالله روز به روز بایستی حرکت بیشتری بکنه و گسترش بیشتری پیدا کنه و البته عمق بیشتری هم پیدا کنه.